سرشار از مهر و محبت و صمیمیت بی‌اندازه نثار یکایک شما بود. هواداران برنامه مهرنامه و تماشابینان عزیز و گرامی قدر تلویزیون شهر پنجکن، تلویزیون سیمون، باعث افتخار و سربلندی یکایک ماست که در سنه 23 فوریه در سراسر جمهوری بهشت‌آسایمان همچون روز قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان جشن گرفته می شود و ما امروز یک جایه با گروه ایجادی قرار داریم در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 به نام ابوالقاسم فردوسی تا اینکه از آمادگی خوانندگان این مؤسسه در این جشن با شکوه آگاهی یافته باشیم. مرحمت، یک جایه تماشا میکنیم. گلشنی پرنعمتی دورانی من، منبع الهامی به پایانی من، غنچه در دل، نور در چشمانی من، هم به هر یک دردی من درمانی من. این دیاری تاجیکستانی من است، مادری دلبند و جانانی من است. در کنارش ناز و جولان می کنم، خدمتش را از دل و جان می کنم. سرمه خاکش را به چشمان می کنم، جان فدای تاجیکستان می کنم. تاجیکستان نوری چشمانی من است، هستی من، فخری من، شانی من است. جوانی را فدا کردم، دیارم در جوان باشد. گذشتم بارها از جان که جانش در امان باشد. چو از هر جانب سوی وطن بادی خزان آمد، بهارم را سپر کردم که ایمن از خزان باشد. من از این سرزمین تیر و کمان را دور بنمودم که اندر آسمانش پرجلا تیر و کمان باشد. قسم با شیر مادر کردم بر نزد خلق خویش که همچو راه عمرش شیر مادران باشد. زمین داری، زمان داری تو امروز، جهان در جهان داری تو امروز. سرودی تو به کنج دل نیام نیست، چه پروازی عقابان به نشان نیست. در این ایام ملکی نازنینم، تو را در صبح خورشیدی ببینم. در این روزی تو من آینده یابم، شوم همپا و همراهت شتابم. چو مادر تو بزرگ و پایداری، که اول داری و آخر نداری. بستانه چون تو جان پرور ندارم، غیر تو من دولتی دیگر ندارم. ثروت جستو به بحر و بر ندارم، تو برای من چو گنجی بی بهایی. تاجیکستان یادگاری آل سامان، تاجیکستان افتخاری آل سامان. هست آغوش تو چند گهواره من، تا جهان باشد توی چون مادری من. این توی چون گلشنی جان پروری من، تو گلستانی بهاری دلربای تاجیکستان. با وطن سرفرازی جهانیم، با وطن جاویدان پرتوانیم. در وفای وطن آریانیم، نسل فرخنده آریانیم. کشورم مادرم افتخارم، محض جان پرورم اعتبارم. من به بوی جان و جانان زنده ام، چون امید روزگاران زنده ام. من کیم هر لحظه می پرسی مرا، تاجیکم با تاجیکستان زنده ام. وطن سر می شود از گهواره، ز شیر پاک و از پستان مادر. وطن سر می شود از آن تواره، که آن را ساخته است دستان مادر. وقتی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود، فرمانروای مطلق دارنده کمان بود. پیر و جوان کشور لرزان ز بیم جان بود، سرسان و خانه ویران از دست جاهلان بود. تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشتی به روز سختی مشکل کشای ملت. من بمیرم از برایت ای وطن، میکنم جانم را فدایت ای وطن. سنگ خارایت برایم گوهر است، من بگیرم از برایت ای وطن. که های سربلندت لاله‌زار، آبهایت همچو قلبت بی غبار. مردمانت صافدل و خاکسار، 4 فصلت می نماید چون بهار. ای وطن جانم، وطن جانم، وطن. هر کس و خارد مرا بخشد چمن،
بلبلانت هر طرف چهچه کنان فخر می سازد تو دارد ای وطن. ز عشق وطن جوش دارم در دلم و هر وطن گوش دارم دلم. وطن را بنوازم مرا در کنار چو مادر گرفت و نمود بختیار. وطن جان من هم جهان من است، وطن باغ من هم بستان من است. سراپایم امید و آرمان تاجیکستان است، همه بود و نبودی من از آن تاجیکستان است. سرم از سنگ شد از سنگ سنگرهای کوهستان، خیالم پاره از آسمان تاجیکستان است. بجوشم در زمین سینه خود همچو دریای، دلم یک شاخه از بخش دمان تاجیکستان است. وقتی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود، فرمانروای مطلق دارنده کمان بود. پیر و جوان کشور لرزان زبیم جان بود، سرسان خانه ویران از دست جاهلان بود. تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشت برای زخت مشکلکشان ملت. دیاری نام دارم تاجیکستان، امید و افتخارم تاجیکستان. در آغوش تو من شاد و فرحمند، توی ابج و برارم تاجیکستان. ایا تاجیکستان آزادی من، امیدی دل و خاطری شادی من. چو فرزندی تو حاضرم بر دفاع، به حفظی تو جان را نمای فدا. وطن باعثی افتخارم توی، وطن منبع اعتبارم توی. وطن تار و پوری سجودم توی، وطن قبلگاهی وجودم توی. ایامی بهار آمد و باغ و چمن شکفت، صحرا شکفت و یاوه و هم یاسمن شکفت. پیغامی بهار آمد و پیش نگاهی من، گویا که سنگ و خاک و هوای وطن شکفت. از خوانش و از چهچه مرغان خوش صدا، سه برگه به رقص آمد و هم نسترن شکفت. تاجیکستانی ز جان شیرین ترم، تاجیکستان و جوان و دلبرم. مثل طفل دوست می‌دارم تو را، از تو آید بوی شیری مادرم. طبل شادی میزنی ای دل در آغوش بهار، همچو خورشید درخشم در میان لاله‌زار. شعر بر لب مثل بلبل می سرایم راز دل، تا به گوش کاروان می رسانم بیقرار. میده بافی کرده ام مویهای خود را با هوس، بر تنم اطلس روانم بزم نوروزی دیار. خوش رسیدی جشن نوروز، مژده سالی نکه، از حضورت درد و غمها می کند از دل فرار. زمین و آسمانی من توی مادر، توی مادر. جهانی بیکرانی من توی مادر، توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهریست بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر، توی مادر. دلم را در جهان جستو کسی بهتر نمیداند، به این هم داستانی من توی مادر، توی مادر. زیرایت نور میبارد برای زندگانیم، چراغ دودمانی من توی مادر، توی مادر. زبانی مردمی آموختی نه درس سهو و نه، هم استادی زبانی من توی مادر، توی مادر. گرم شاعر نمیزادی کجا من شعر میگفتم، غزلهای روانی من توی مادر، توی مادر. سرودی اولینی من، سرودی آخرینی من، سرودی جاویدانی من توی مادر، توی مادر. خوشا تا وقتا که وقتی نوبهار است، مساعد رز و زیبا رزگار است. زمین چو لعبتی شمشاد زوف است، کناری را پر نقش و نگار است. قرار اکنون به صحن بهستان دار، که صحن بهستان دارالقرار است. زندگی را دوست دارم از برای مادرم، از برای آن که مادر بالای سرم. ای خدای مهربان تو نگه دار مادرم، من ببینم درد و غم لیک نبینم مادرم. دیروز بعد باران تیر و کمان برآمد، بیرق نوبهاران پرتو فشان برآمد. از قطره‌های باران
در آفتابی تابان، رخساره تر نموده ابر کمان برآمد. با رنگ‌های دلکش، با چهره منقش، حسن زمین دمیده فواره‌سان برآمد. از کوه تا به کوه، از دشت تا به دشت، طاووس خوشخرامی هندوستان برآمد. مرغ قفس شکسته از بند زوم رسته، چون رمز دوستی خلق جهان برآمد. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. وطن سر می شود از گهواره، ز شیر پاک و از پستان مادر. وطن سر می شود از آن تواره، که آن را ساخته از دستان مادر. وطن بهبودی و بهروزی ماست، وطن خوشنامی و فیروزی ماست. ای جان مادری من، خورشیدی سری من، مادری من. ای کاش تو بمانی عمره در بری من، تو فیضی خاندانم، گرم و جسم و جانم. ای جان مادری من، خورشیدی سری من، مادری من. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. بخندد لاله بر صحرا، بسانی چهره لیلا. بگیرد ابر برگردون بسانی دیده مجنون. ز آبی جای هر ساعت همه بوی گلاب آید، در شسته است پنداری نگاری من رخی گلگون. خدا خندید برایت امان باش، سرافراز آدمی روی جهان باش. مگو زینها روز پیر گشتم، همیشه پیشوای تاجیکان باش. بله اسماعیل سامان تو هستی، شکوه و بختی نورافشان تو هستی. مبارک جشن استقلال و وحدت، به قلب تاجیکستان جان تو هستی. خوشا وقتا که وقتی نوبهار است، مساعد روز و زیبا روزگار است. زمین چون لعبت شمشاد زلف است، جهان چون کودک عنبر عذار است. میان راه پر نقش و عبیر است، کران راه پر نقش و نگار است. قرار اکنون در صحن بستان دار، که صحن بستان دارالقرار است. شکری استقلال و سرور میکنم، شکری آبادی کشور میکنم. شکری آن ذاتی که ما را هست کرد، شکری بام و خانه و در میکنم. ای نام و نشان تاجیکستان، فرزند کلان تاجیکستان. من گریه تو به چشم دیدم در روز فغان تاجیکستان. کردی تو خلاص از هلاکت این جان جوان تاجیکستان. بگذشت جوانی های عمرت در روز فغان تاجیکستان. مانند بهار آمدی تو، گم گشت خزان تاجیکستان. گوید همه کس حلال بادد در شهر و بیان تاجیکستان. روزگاری نوبهار آید همه، غمکشان را غمگسار آید همه. باغ پرگل گشت و هر ساعت ز ابر، بر سری گلها نثار آید همه. از نسیمی مشکبار و بوی مشک، مشک پیشی دیده خار آید همه. هر کجا چشم افکنم بر کوه و دشت، پیش چشمم لاله‌زار آید همه. آن گلی سوری ز بحری روی دوست، عاشقان را یادگار آید همه. لحنی بلبل نیم شب در گوش من، چون نوایی زیر و زار آید همه.
همچو خورشید ما نور بخشم تویی، بر منی تکیهگاه زور بخشم تویی. غیر نام دیگر نیست ذکر مرا، غیر حفظت بسر نیست فکر مرا. منبر و تخت من ای وطن ای وطن، مسکنی بخت من ای وطن ای وطن. به تو هستم به درد، به تو ام رنگ زرد، به تو ام بی‌تبین، به تو هستم غریب، به تو ام بی زبان، تو زبانی منی، به تو ام بی نشان، تو نشانی منی. نانت حلال بادا ای پیشروای ملت، زیاندم که سروری تو ملت ندیدی علت. خواب شبت پرانده خدمت به خلق کردی، پی برد هر یک انسان پس بی نظیر مردی. از جنگ دور گشتیم با عزم و با تلاشات، شب را شکست دادی با عقل نور پاشد. چون توست چهره خندان امروز تاجیکستان، ما فخر با تو داریم پیگیری عالی سامان. بهار آمد ز عمرم باز یک سالی دیگر بگذشت، تمامی زندگی آهسته از پیش نظر بگذشت. به مثل گشت ناخن من همیشه با وطن بودم، اگرچه نصف عمری بهترینم در سفر بگذشت. وطن در هر کجاست به سر فوران آید هوای تو، من از آن سوی اقیانوس بشنیدم صدای تو. اگرچه در میان طوفان و موجی بحرها بودند، ولیکن باز آید صدای تو. یک نفس امکان من به تاجیکستان نیست. در تن من جان من به تاجیکستان نیست. تاجیکستان نام من، پروردش رشکام من، هم نمک هم نان من به تاجیکستان نیست. تاجیکستان کوه من، کوه بلندش راه من، قبله ایمان من به تاجیکستان نیست. تاجیکستان نبض من، خورش بهاری سبز من، ابری من بادران من به تاجیکستان نیست. تاجیکستان نبض من. امروز روز ارتش است، جشن دلیران نیز است، چون آنها باشند بردم هیچ نبینند درد و غم. جشن ارتش مبارک بر سرفرمانده کشور، جشن ارتش مبارک به افسران کشور. وطن وطن سرشتی من، بقا و سرنوشتی من، زمین و زردوهشتی من، بهشتی من بهشتی من. ستاره ای تو رنگ رنگ رسیده رای سنگی تو، 100,000 آرزو 100,000 رنگی تو. دیاری شعر و یاس و من، نویدی تو نویدی من، زی چشم اولی خدا رسیده ای به من وطن. ایا تاجیکستان آزادی من، امیدی دل و خاطری شادی من. چو فرزندی تو حاضرم بر دفاع، به حفظی تو جان را نمایم فدا. وطن باعثی افتخارم تویی، وطن مبدئی اعتبارم تویی، وطن تارپودی وجودم تویی، وطن قبلگاهی سجودم تویی. وقتی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود، فرمان روانی مطلق دارنده کمان بود. پیر و جوانی کشور لرزان زیبی میجان بود، سرسان و خانه ویران از دست جاهلان بود. تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشتی بر روز سختی مشکل کشای ملت. ای قهرمان ملت، نور ضیای ملت، از دیده اشک بریزد جانم به جان ملت. ای قهرمان ملت، نور ضیای ملت. گویند مرا چه زاد مادر، پستان به دهان گرفتن آموخت. شبها بری گوهره من بیدار نشست و خفتن آموخت. دستم بگرفت و پا به پا برد، تا شیوه راه رفتن آموخت. درفش خواهی آهنگری ای پرچمی ملی، نماد و اعتقاد و باوری ای پرچمی ملی. نمایانی میانی 100,000 رمز دنیایی، شکوه اصل ما را منبری ای پرچمی ملی. به دامانی تو دیده اخترانت را همه گویم، سماعی بخت ما را اختری ای پرچمی ملی. تو رمزی تاجیکستانی به هر یک گوشه ای عالم، همایی بخت بالایی سری ای پرچمی ملی. تماشایی تو را تنها سری بالا تواند کرد، فدایت من شجاعت آفری ای پرچمی ملی. تاجیکستان تاجیکستان
میکنم شکری کمو بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزار می تو. از تو ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. ایا مادر مداری من تو بودی، گلی اول بهاری من تو بودی، نخشکد چشمه شعر و سرودت، زیبسک از سرچشمداری من تو بودی. تاجیکستان هر کجای رفتم از آغوش تو، دامنم را من تکیدم ره به ره در هر قدم، پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت، از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزار تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. هر کجای سنگ دیدم دست برده بر سرش، با نوازش گفتم مرا از بدخشان کندن، طفل شیرخواری مرا از بند پیستان کندن. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزار تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. از خیابان یا که از اطراف ها دختر پوشیده اطلس بگذرد، آفرین گویم به اطلس باف ها، صنعتی آنها دلم را میبرد. وطن سیریشتی من، بقا و سرنوشتی من، زمینی زرد و هیشتی من، بهشتی من. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر، فتح و کشایش آرد دست دعای مادر. بشنید گر صدایت دنیای سخت گشان، انگشته است شاید از الله‌های مادر. با همین برنامه امروزه مهرنامه ما به انجام میرسد و بار دیگر خاطررسان می‌نماییم که امروز قرار داشتیم در مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 15 به نام ابوالقاسم فردوسی. اگر توانسته باشیم با پیشنهاد این برنامه علمی و فرهنگی ذره هم باشد خاطر شما را شاد گردانیم، خود را به نهایت خوشبخت احساس می‌نماییم. تا برنامه‌های من بعده ما رو انتظار باشید و اگر خواهش اشتراک ورزیدن در برنامه ما رو دارید، پس می توانید به رقم های ما 92 732 86 11 در ارتباط باشید. بار دیگر رقم ها را تکرار میکنم: 92 732 86 11 و یا به سراغ ما شهر پنجکند، خیابان رودکی، بینای به نام لایق شیرالی، آشیانه سیوم، تلویزیون سیما مراجعه نمایید. تا برنامه های من بعده خیر.